همیشه جاده‌های میانبر بهترین مسیر نیستن. گاهی اوقات شاید در یک جاده فرعی میانبر به جای اینکه زودتر به مقصد برسیم، ساعتها و یا شاید روزها دیرتر ما رو به مقصد برسونه. توی این ویدیو خاطرات شوکه کننده کسی رو بیان می‌کنیم که چند روز گرفتار ترسناکترین جاده ایران شد. جاده‌ای که از محل سکونت اجنه رد می‌شد. این جاده حدود 70 سال پیش ساخته شد تا مسیر رو نزدیکتر کنه، اما بعد از گذشت این همه سال هنوز هم خلوته و کمتر کسی جرأت میکنه از این جاده عبور کنه. همیشه سنگ‌هایی داخل جاده و کنار جاده دیده میشه که گفته میشه توسط اجنه به جاده منتقل میشن. افراد زیادی هستند که ادعا میکنن توی این جاده موجودات بسیار ترسناکی رو مشاهده کردن. یکی از این خاطرات رو با هم میشنویم. حدود 60 سال پیش یک راننده کامیون ماک به اسم رضا باری بهش خورده بود که باید مسیر مشهد تا درگز رو طی می‌کرد. رضا جوان بود و تازه کار. اون موقع از سال توی جاده روزها بسیار گرم بود و شبها سرد و خنک. رضا تا غروب توی راه بود تا به یک رستوران رسید. شام رو خورد و کمی استراحت کرد. گرمای راه انقدر آزارش داده بود که با خودش فکر کرد اگر شب به مسیرش ادامه بده راحت‌تر رانندگی میکنه. با وجود اینکه کل روز رو هم رانندگی کرده بود، اما هوای خنک رو به استراحت ترجیح داد. توی رستوران مسیر رو از محلی ها پرسید. گفتن 2 مسیر برای این مقصد وجود داره. یکی مسیر اصلی که طولانیه و دومی مسیری که به تازگی ساخته شده و فرعیه. این مسیر خیلی نزدیکتر از مسیر اصلیه، اما چندین بار به رضا تاکید کردن که از این مسیر فرعی نره چون اون جاده طبیعی نیست. مردم میگن توی اون جاده موجودات ترسناکی رو دیدن. افراد زیادی بارها جنی به نام مردآزما رو در این جاده دیدن. رضا پرسید مردآزما؟ مرد محلی جواب داد بله، مردآزما، جنی که هیکل بسیار بزرگ و قدرتمندی داره و خیلی با دیدنش از هوش میرن. رضا تشکر کرد و به راه افتاد. توی مسیر چشمش به راه فرعی میانبر خورد. اون مسیر درست از دل صحرا عبور میکرد و مسیر اصلی صحرا رو دور میزد. بنابراین خیلی نزدیکتر از مسیر اصلی بود. رضا هم خسته بود و دوست داشت زودتر به مقصد برسه. چند لحظه ایستاد. دو دل بود که به فرعی بزنه یا نه. کمی فکر کرد و تصمیمش رو گرفت. جاده فرعی هم خلوت بود و هم نزدیک و رضا هم ادعا داشت از چیزی نمی ترسه. بنابراین مسیر رو کج کرد و وارد جاده فرعی شد. عجیب بود. هیچ ماشینی توی اون جاده نبود. احساس می کرد وارد یه جاده اختصاصی شده. شیشه رو پایین کشید و از خنکی هوا لذت می برد. 2 ساعتی گذشت. با وجود هوای خنک احساس تنگی نفس بهش دست داد. حس می کرد حال و هوای جاده سنگینه. خواست دور بزنه و برگرده، اما جاده انقدر باریک بود که امکان دور زدن نداشت. بنابراین به مسیرش ادامه داد. یکم که جلوتر رفت، توی اون جاده تاریک که نوری جز چراغ‌های کامیونش نبود، متوجه موجود سیاه رنگ بزرگی شد که به جلوی کامیون پرید. ترسید و فرمان رو چرخوند. کامیون از کنترل خارج شد و از شانه خاکی وارد صحرا شد. رضا به سختی تونست کامیون رو متوقف کنه. اطراف رو نگاه کرد. چیزی ندید. توی سراشیبی مقداری از بار کامیون به زمین پرت شده بود.
خودش به تنهایی نمیتونست بار رو به کامیون منتقل کنه. چند دقیقه صبر کرد شاید کمکی پیدا بشه، اما انگار غیر از خودش هیچ کس توی این جاده نبود. تصمیم گرفت به مسیر ادامه بده و فردا با کمک برای جابجایی بارها برگرده. هر چقدر استارت زد کامیون روشن نشد. رضا جوان بی تجربه‌ای بود. کاپوت رو بالا زد اما متوجه مشکل نشد. تنها راهی که به نظرش می رسید این بود که همینجا در نزدیکی جاده آتشی روشن کنه و منتظر کسی باشه که از جاده عبور کنه و کمکش کنه. هر چقدر منتظر ماند هیچ خبری نشد. تنها توی اون صحرای دور افتاده گیر افتاده بود. به آتش خیره شده بود که ناگهان متوجه حرکت موجودی در اطراف خودش شد. بلند شد و با ترس اطراف رو نگاه کرد. متوجه سایه تاریکی شد که چند متر دورتر از خودش ایستاده بود و به رضا نگاه می کرد. توی تاریکی خوب نمیدید. گفت تو کی هستی؟ حیوانی یا آدم؟ سایه گفت هیچ کدام. تو چطور جرأت کردی وارد این جاده بشی؟ چه کسی به تو اجازه داد؟ رضا گفت من ناآشنا هستم. این مسیر رو انتخاب کردم چون نزدیکتر بود. شما از روستاهای اطراف اینجا هستید؟ جوابی نشنید. رضا ادامه داد من توی این جاده گیر افتادم. کامیون من روشن نمیشه. تو میتونی به من کمک کنی؟ سایه خندید و صدای خندش خیلی بلند و ترسناک بود. رضا ترسید. مشعل رو در دست گرفت و جلوتر رفت تا خوب ببینه چه کسی مقابلش هست. سایه بلند شد و ایستاد. رضا با تعجب دید این مرد قد بسیار بلند و هیکل ترسناکی داره. بدنش از موی سیاه پوشیده شده بود و صورتش شبیه صورت انسان ولی پر از مو و بسیار ترسناک بود. با ترس چند قدم به عقب کشید و گفت مرد آزما؟ سایه چنان خنده‌ای سر داد که گوش رضا رو کر می کرد. رضا با مشعلی که در دست داشت به سمت کامیون دوید تا به کابین کامیون پناه ببره. گویا مرد آزما از آتش و هیبت کامیون می ترسید. داشت بالا می رفت که در همین لحظه مرد آزما سنگی به سمت رضا پرتاب کرد. سنگ به سر رضا برخورد کرد و از بلندی به زمین افتاد و بیهوش شد. خورشید داشت کم کم از پشت کوه‌ها پیدا می شد که رضا از خواب بیدار شد. با ترس اطراف رو نگاه می کرد. کسی نبود. با تعجب دید جایی که شب کنار آتش نشسته بود بیدار شده، در صورتی که باید نزدیک به کامیون می بود. فکر کرد اتفاقات شب گذشته خواب بوده که دردی توی سرش پیچید. دستش رو روی سرش گذاشت. دید کمی خیسه. وقتی نگاه کرد دستش خونی بود. فهمید که واقعاً دیشب اون سنگ به سرش خورده. از ترس سریع به داخل کامیون رفت و سعی کرد بیرون نیاد و منتظر بود شاید توی روز کسی از این جاده عبور کنه. هر چقدر منتظر شد بازم خبری از کسی نبود. آب و غذایی که داخل کابین داشت رو خورد و دوباره هوا به سمت تاریکی رفت. سعی کرد بخوابه که بتونه فردا پیاده به سمت جاده اصلی بره. پتو رو پیچید به خودش و کم کم داشت خوابش می برد که صدای جیغ و داد شنید. سرش رو از زیر پتو بیرون آورد. اطراف رو نگاه کرد. چیزی ندید. دوباره سعی کرد که بخوابه. همین که داشت خوابش می برد دوباره سر و صداهای عجیبی شنید. سعی کرد اهمیت نده و بخوابه، اما کم کم صدا انقدر بلند شد که اجازه خواب نمیداد. صدای ناله یک زن بود. انگار کسی کمک میخواست. یک مشعل درست کرد و در دست گرفت و پیاده شد. اطراف رو نگاه کرد. به
به سمت صدا رفت. دید پشت بوته ها چیزی تکون میخوره. نزدیکتر رفت. یک زن رو دید که نقاب به چهره داشت و سرتاپا لباس مشکی به تن داشت. موهای بلند و پریشان زن تا روی زمین می رسید. چهره زن مشخص نبود. متوجه شد صدای همین زن بود که ناله سر می داد. به پشت سر رضا اشاره کرد و گفت کمکم کن، بچم رو دزدیده. رضا پشت سرش رو نگاه کرد و یک زن دیگه دید که بچه‌ای توی بغلش بود. زن سعی کرد فرار کنه ولی رضا به زن رسید و بچه رو از بغلش بیرون آورد. زن شروع کرد به گریه و زاری. رضا به سمت زن اول رفت که بچه رو تحویلش بده. انگار به دلش بد افتاد. گفت نقابت رو بالا بزن. زن توجه نکرد و گفت بندی که به دست بچه بسته شده رو باز کن و بچه رو تحویل من بده. رضا شک کرد. رفت جلوتر و نقاب زن رو بالا زد. ناگهان از ترس به زمین افتاد. زن چهره بسیار ترسناکی داشت با دندانهایی شبیه حیوانات وحشی. گویا میخواست بچه رو بخوره. بچه از بغل رضا به زمین افتاد و ناگهان غیب شد. رضا به شدت ترسیده بود. با سرعت به سمت کامیون فرار کرد. صدای خنده زن ترسناک توی گوشش میپیچید. بعد از مدتی ساکت شد. رضا ترسیده بود اما از شدت خستگی دوباره خوابش برد. کم کم هوا داشت روشن میشد. رضا بیدار شد. کمی آب و غذا با خودش برداشت و راه افتاد به سمت جاده اصلی. چاره دیگه ای نداشت. کسی از این جاده عبور نمی کرد. سریع راه افتاد تا قبل از تاریکی هوا بتونه به جاده برسه، چون میدونست اگه هوا تاریک بشه دوباره موجودات ترسناک به سراغش میان و این بار کامیونی نداره که بهش پناه ببره. راه افتاد. هوا کم کم گرم میشد. گرمای ظهر و آسفالت داغ جاده طاقت فرسا بود، اما رضا به هر سختی که بود باید به راهش ادامه میداد. رفت و رفت و هیچ نشانی از جاده اصلی ندید. هوا داشت تاریک می شد. رضا خسته بود. تمام روز رو توی گرمای طاقت فرسا پیاده روی کرده بود. هرچی نگاه کرد هیچ نشانی از جاده نبود. کم کم داشت ناامید می شد که به یک بلندی رسید. از بلندی که بالا رفت چراغ‌های ماشین‌های جاده اصلی رو از فاصله دور دید. خوشحال شد و دوباره امیدوار به راهش ادامه داد. اما از شدت خستگی پاهاش توان راه رفتن نداشت. چشمهاش داشت بسته می شد. با خودش می گفت نه نخواب. الان وقتش نیست. داری نزدیک میشی، نخواب. ناگهان به زمین خورد و افتاد. چشمهاش ناخودآگاه بسته شد. کمی گذشت. احساس کرد کسی کنارشه. با ترس بلند شد. یک زن بسیار زیبا و جوان کنار رضا نشسته بود و به رضا نگاه میکرد. رضا پرسید تو کی هستی؟ زن زیبا گفت دیر رسیدی رضا، توی این روستا همه منتظرت هستن. رضا با تعجب نگاش کرد و گفت تو منو از کجا میشناسی؟ زن گفت خانوادت توی روستا منتظر تو هستن. روستا همین نزدیکه، با من بیا. رضا دودل بود چون به جاده اصلی نزدیک شده بود. زن گفت با من بیا، توی روستا غذا و جای استراحت برات مهیا شده. رضا بلند شد و دنبال زن راه افتاد. راه طولانی شد. شاید حدود 1 ساعت راه می رفت. وسط راه پشیمون شد. اگه به سمت جاده رفته بود الان رسیده بود. زن گفت نزدیک شدیم. رضا کلبه هایی رو از دور می دید. وقتی نزدیک شدن سنگ های بزرگ و عجیبی رو دید. کلبه هایی که از دور دیده بود سنگی بودن و هیچ در و پنجره‌ای نداشتن. از داخل همه سنگ ها صدا می شنید. صدای افرادی که با هم حرف می زدن. هر چقدر گشت هیچ دری ندید.
به سمت زن چرخید تا بپرسه از کجا باید وارد شیم. دید هیچ کسی نیست. رضا تنها بود. زن رو صدا زد اما کسی جواب نداد. فهمید اون زن جن بوده که در ظاهر زن زیبا ظاهر شده که رضا رو به این روستا که محل سکونت اجنه هست بیاره. با ترس اطراف رو نگاه میکرد که سر و صدای داخل سنگ ها بیشتر و بیشتر شد. گوشاشو گرفت و به سمت جاده فرار کرد. پاش به سنگی گیر کرد، زمین خورد و بیهوش شد. وقتی چشماش رو باز کرد دید چند نفر دورش ایستادن. ترسید، فکر کرد اجنه روستا هستن. با ترس اطراف رو نگاه کرد. خبری از اون کلبه های سنگی نبود. رضا کنار جاده اصلی بود و ماشین ها با سرعت از کنار جاده عبور می کردن. مردم دورش جمع شده بودن. با ترس و لرز ماجرا رو تعریف کرد. کسانی که جاده رو می شناختن گفتن اشتباه کردی تنها و در تاریکی شب به این جاده زدی. توی روشنی روز کسی جرأت نمی‌کنه از این جاده عبور کنه. کمکش کردن و رضا رو به مشهد بردن. رضا حال خیلی بدی داشت و اتفاقات اون 3 شب از جلوی چشماش کنار نمی رفت. بنابراین رضا رو پیش یک پیرمرد دعانویس بردن تا کمکش کنه. ماجرا رو تعریف کرد. پیرمرد گفت شانس آوردی که مرد آزما بهت حمله نکرده. به خاطر آتشی که در دستت داشتی ترسیده. گفت اون زن که میخواست بچه رو بخوره سبیانه، جن زنی که از قدیم مردم معتقد بودن باعث مریضی و مرگ بچه ها میشه تا هنگام مرگشون بتونه اونها رو بخوره. و اون بند سبزی که به دست بچه ها میبستن به خاطر این اعتقاد بوده که در صورتی که اون بند به دست بچه بسته باشه سبیان نمیتونه بهش نزدیک بشه. اون روستا و سنگ ها هم احتمالاً محل زندگی اجنه هست. سعی کن دیگه از جاده های فرعی و خلوت به خصوص در شب و تنهایی عبور نکنی. و دعایی نوشت تا اجنه رو از رضا دور کنه. به رضا گفت زمانی که با اجنه روبرو شدی نام خدا رو بیار یا آیه‌ای از قرآن بخون تا اجنه رو از تو دور کنه. رضا دعا رو گرفت، تشکر کرد و رفت. ولی تا مدت‌ها شب‌ها کابوس می‌دید. اما درس عبرتی شد براش و از این به بعد موقع رانندگی گرمای روز رو به تاریکی شب ترجیح میداد. اگر این سبک محتوا رو دوست دارید فراموش نکنید که لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که داستان وحشتناک بعدی رو که از دل افسانه‌های کهن ایران بیرون میکشیم تماشا میکنید. مراقب خودتون باشید، مخصوصاً وقتی در جاده‌های خلوت و تاریک رانندگی میکنید.